سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو که طرح شیک و ساده ای داره با هم دیگه ببافیم. که من برای بافت این کلاه از کانوا اکریل بافت بیبی استفاده کردم که میبینید همطور که میبینید این ضخامت کانواشه و اینم مشخصاتشه. که من برای قسمت کش بافتش از قلاب شماره 4.5 که قلاب کوچیک‌تر بود استفاده کردم و این طرح کلاه رو قسمت بالاش رو از قلاب بزرگتر که شماره 5.5 هست استفاده کردم. و دقت کنید که این تعداد پایه هاتون که این تعداد زنجیراتون که دور تا دور سر هست باید مضربی از عدد 6 باشه. نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. خب برای شروع اول میخوایم کش بافت کلاه رو ببافیم که ما باید زنجیره بزنیم. اول گره ایجاد میکنیم، قلابا میبریم داخل گره و شروع کنیم به زنجیره زدن. به تعدادی زنجیره میزنیم که اندازه دور سر باشه و دقت کنید که باید تعداد زنجیره ها مضربی از عدد 8 باشه. و هم ترتیب شروع کنیم به زنجیره زدن و یه تعداد که زنجیره زدیم حالا میایم داخل این حلقه پشتی که پشت این گندمیای تشکیل شده، حلقه پشتی اولین زنجیره، این نخ رو بلند کنیم، قلاب رو در میاریم، بعد میبریم داخل این حلقه و حالا دوباره این نخ رو میبریم داخل قلاب و شروع کنیم به زنجیره زدن و به تعدادی که مضربی از عدد 8 باشه و اندازه دور تا دور سری باشه که داریم کلاهو براش میبافیم. این زنجیره ها رو ادامه میدیم. الان من به اندازه دور تا دور سر 72 تا زنجیره که بر عدد 8 بخش پذیر باشه زدم. حالا آخرین زنجیره رو که زدیم، همین نخی که روی قلاب هست از این حلقه اول روی قلاب ردش میکنیم. حالا شروع رج 1 2 و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و رج اول شروع کنیم توی این حلقه های پشتی. ببینید این که گندمی هست پشتش این حلقه ها ایجاد شده، توی این حلقه ها شروع به بافت پایه بلند میکنیم به این شکل. ببینید نخ رو میندازیم گردن قلاب، قلاب رو میبریم داخل این حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا 3 تا حلقه روی قلاب داریم که طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنیم، این یک اینم 2 و به همین ترتیب روی هر زنجیره یک پایه بلند میبافیم. من این رو میبافم تا آخر، ادامه رو بهتون نشون میدم. خب الان من تا آخر زنجیره ها روی هر زنجیره یک پایه بلند بافتم و به این صورت اینو که به این شکل ببینید قرار میدید هیچ پیچ و تابی نداره و کار تمیزی در اومده. حالا میام توی این سومین زنجیره که اول رج زدم، قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و میارم بیرون. همینو از روی حلقه روی قلاب ردش کنم، به اصطلاح بست یا پایه شلال میزنم. به این شکل بست میشم به رج دوم. شروع رج من میام 2 تا زنجیره میزنم. اینجا میخوام یک پایه برجسته از رو ببافم، یک پایه برجسته از زیر، به این صورت که نخ رو میندازم گردن قلاب، قلاب رو از طرف جلو میبرم به طرف پشت، دوباره میارم به طرف جلو به صورتی که پایه روی قلاب قرار میگیره. نخ میگیرم میارم بیرون. 3 تا حلقه روی قلاب دارم، طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنم، این یک اینم 2. حالا پایه بعدیش رو میخوایم از زیر ببافیم. نخ دور قلاب،
قلاب از طرف پشت میاد به طرف جلو و دوباره میره طرف پشت و به این شکل این پایه میفته پشت قلاب. نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا طی 2 مرحله حلقه‌های روی قلاب را دوتا یکی میکنم که پایه بلند بافته میشه. به همین ترتیب تا پایین رشت تکرار میکنیم. یک پایه برجسته از رو بافته میشه، یک پایه برجسته از پشت بافته میشه، دوباره یک پایه برجسته از رو بافته میشه، یک پایه برجسته از پشت بافته میشه و همینو تا پایین رج تکرار میکنیم که کش بافت ما هست. این بافت هم من تمام کردم. دقت کنید طبق این الگویی که بافتین، چون اولین پایه ما برجسته از جلو بوده، آخرین پایه ما باید برجسته از پشت باشه که اینجا من بافتم. میریم داخل اولین پایه رج، نخ میگیریم، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم. به اصطلاح پایه وصل، پایه شلال یا بست میزنیم. شروع رج بعدی دوباره 2 زنجیره میزنم. همین بافت رو دیگه تکرار میکنم، یعنی روی پایه اول یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، دوباره یک پایه بلند برجسته از جلو، روی پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از پشت. به همین ترتیب دیگه این بافت رو تکرار میکنیم. این بافت رو به اندازه‌ای تکرار میکنین که میخواین این قسمت کشبافتتون باشه. به نسبت پهنای کشبافت کلاهتون تعداد رجهاتون رو تکرار میکنیم. الان من توی این کشبافت این که رج اولمه که پای بلند ساده بوده زدم. حالا اینجا 1 2 3 و 4 رج بافت کشبافتم رو تکرار کردم تا این پهنای کشبافت رو به من داده. حالا شما هم به نسبت نخ و قلابتون این بافتتون رو تکرار میکنیم تا پهنای دلخواهتون رو بهتون بده. خب من قسمت کشبافتم رو تموم کردم دیگه، بیشتر از این نمیخوام پهنای کشبافتم باشه. حالا میخوام طرح کلاه رو ببافم. دقت کنید که من تا حالا با قلاب 4.5 میبافتم این قسمت کشبافت. حالا میخوام طرح کلاه رو با یه شماره بزرگتر که 5.5 میلیمتر هست ببافم. شروع رج 1 2 3 زنجیره میزنم. این 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند حساب میشه. داخل همین اولین پایه 2 پایه بلند دیگه میبافم. نخ دور قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم و طی 2 مرحله حلقه‌های روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. خب 2 پایه بلند که بافتیم با این 3 زنجیره اول میشه در مجموع 3 پایه توی اولین پایه. بعد 3 پایه رو رها میکنیم، 1 2 و 3. توی پایه 4 بافت انجام میدیم. یه دونه پایه بلند میبافیم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم. پایه بعدیش هم یک پایه بلند میبافیم. حالا دوباره 1 2 3 پایه رها، توی پایه 4 3 پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3 پایه بلند رو که بافتیم یه دونه زنجیره میزنیم. داخل همون پایه 3 پایه بلند دیگه میبافیم. 1 2 و 3. پایه بلند سوم رو که بافتیم، حالا دوباره 1 2 3 پایه رها، توی پایه 4 یک پایه بلند میبافیم. یه دونه زنجیره، پایه بعدش رو هم یک پایه بلند میبافیم. همین کارو از اینجا تا اینجا دیگه تکرار میکنیم. یعنی الان من این پایه بلند رو که بافتم 1 2 3 پایه رها، توی پایه بلند 4 3 پایه بلند میبافم. 1 2 3. یه دونه زنجیره، دوباره 3 پایه بلند دیگه توی همون پایه میبافم. پایه بلند دوم
اینم پایه بلند سوم. حالا 1 2 3 تا پایه رها، توی پایه چهارم یک پایه بلند میبافم. یه دونه زنجیره، پایه بعدش هم یک پایه بلند میبافم. ببینید همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من همین بافتی رو که گفتم تا آخر بافتم. فقط نکته‌ای که اینجا وجود داره این که من اشتباه گفتم، به جای که بگم مضربی از عدد 6 گفتم مضربی از عدد 8. پس حوادثتون باشه که تعداد پایه ها باید مضربی از عدد 6 باشه. من اینجا این آخرین پایه بلند رو که بافتم، الان ببینید 1 2 و 3 تا پایه اینجا میمونه که این 3 تا پایه رو باید رها کنم برم توی پایه چهارم که همین اولین پایه هم هست. مثل این قسمت ها 3 تا پایه بلند، یه زنجیره 3 تا پایه بلند ببافم. 3 تا پایه بلندش رو که اول رج بافتم، الان اینجا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. حالا اینجا به جای اینکه یک زنجیره بزنم و بعد وصل بشم به این سومین زنجیره که اول رج زدم، میام یه بار نخ رو میندازم گردن قلاب، میرم توی سومین زنجیره اول رج نخ میگیرم. حالا 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنم. اینجا میشه این فاصله ای که حاصل تک زنجیره این قسمت ها هست. خب حالا بریم برای بافت رج بعدی. حالا برای بافت رج بعدی شروع رج 1 2 و 3. 3 تا زنجیره میزنیم. بعد داخل این فضا 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 و 2. حالا روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. یه دونه زنجیره میزنیم. روی این پایه بلند هم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. و بعد میایم داخل این فضا 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. بعد از اینکه 3 تا پایه بلند بافتیم یه دونه زنجیره میزنیم. 3 تا پایه بلند دیگه توی همین فضا میبافیم. 1 2 و 3. دیگه تکرار این قسمته، یعنی من الان میام روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته از جلو میزنم. یه دونه زنجیره روی پایه بلند بعدی هم یک پایه بلند برجسته از جلو میزنم. میام داخل این فضا و 3 تا پایه بلند 2 3. یه دونه زنجیره و 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. و دوباره اینجا یه پایه بلند برجسته از جلو، یه دونه زنجیره روی پایه بعدی هم یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم. ببینید همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب تا اینجا که بافتیم این آخر رج هم مثل رج قبلی. میایم توی این قسمت 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند رو که بافتیم، حالا داخل این سومین زنجیره نخ دور قلاب میریم داخل سومین زنجیره اول رج نخ میگیریم. 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم به این شکل. حالا دوباره 3 تا زنجیره میزنیم برای بافت رج بعدی. بعد از اینکه این 3 تا زنجیره رو زدیم، حالا میایم اینجا روی این پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته از رو میبافیم. بعد داخل این فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 و 2. یه دونه زنجیره میزنیم. توی همین فضا 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم. 1
بعد میایم داخل این فضای تک زنجیره‌ای که ما بین این 3 تا پایه بلند و این 3 تا پایه بلند هست یک پایه بلند میبافیم، یه دونه زنجیره و یه پایه بلند دیگه توی همون فضا. و دیگه همینو تکرار میکنیم تا پایین رج. یعنی الان روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، توی این فضای تک زنجیره 2 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. بعد میام توی این فضا یک پایه روی این پایه بلند یه پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد میایم توی این فضا یک پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه بلند دیگه میبافیم. و به همین ترتیب دیگه این بافت رو تکرار میکنید. دقت کنید توی این قسمت داره این بافت بسته میشه، این بافت از اینجا دوباره شروع میشه و باز میشه. خب رسیدم به آخر رج، میام اینجا داخل این فضا یک پایه بلند میبافم و به جای اینکه یه دونه زنجیره بزنم میام داخل این سومین زنجیره اول رج اول نخ میگیرم، میام اینجا نخ میگیرم، 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنم. حالا شروع رج اینجا 2 تا زنجیره میزنیم. این 2 تا زنجیره به عنوان پای بلند حساب نمیشه، جزء پایه های ما اصلا حساب نمیشه. میام روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. داخل این فضا 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3، یه دونه زنجیره و دوباره توی همین فضا 3 تا پای بلند دیگه میبافم، 1 2 3. بعد دوباره میام اینجا این قسمت روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. به این قسمت کاری ندارم، یه دونه زنجیره میزنم، میام اینجا روی این پای بلند ببینید این قسمت کاری بهش ندارم، میام روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. داخل این فضا دیگه تکرار این قسمت، داخل این فضا 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3، یه دونه زنجیره و 3 تا پای بلند دیگه، 1 2 و 3. بعد دقت کنید اینجا روی این پای بلند برجسته یک پای بلند برجسته از جلو میبافم، کاری به این قسمت ندارم، یه دونه زنجیره میزنم، میام روی این پای بلند برجسته یک پای بلند برجسته از جلو، داخل این فضا 3 تا پای بلند، یه زنجیره، 3 تا پای بلند دیگه. خب حالا دوباره روی این پای بلند برجسته یک پای بلند برجسته میبافم و دقت کنید ببینید این بافت دیگه تا پایان رج تکرار میکنم. رسیدم به آخر رج، اینجا این پای بلند برجسته از جلو رو که بافتم یه دونه زنجیره زدم، حالا میام روی این اولین پای بلند برجسته از جلوی رج و بست میزنم. شروع رج دوباره 2 تا زنجیره میزنم که جزء پایه ها حساب نمیشه. روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. داخل این فضا 3 تا پایه بلند میبافم،
1 2 3 یه دونه زنجیره 3 تا پایه بلند دیگه همینجا میبافم. 1 2 3 روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میزنم، یه دونه زنجیره و دوباره دیگه تکرار همین قسمت. اینجا این قسمت همین کاری که الان کردم اینجا هم تکرار میکنم. یک پایه بلند برجسته از جلو اینجا، سه تا پایه بلند، یه زنجیره، سه تا پایه بلند و اینجا یک پایه بلند برجسته از جلو روی این پایه بلند برجسته میبافم، یه دونه زنجیره و دوباره تکرار یک پایه بلند برجسته و ببینید همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنم. دوباره این قسمت آخر رج اینجا یه دونه زنجیره که زدیم میایم توی اولین پایه رج و بس میزنیم. شروع رج 2 تا زنجیره میزنیم. حالا بر بافت رج بعد 2 تا زنجیره رو که اینجا زدیم توی این فضا تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافیم. بعد میایم اینجا این قسمت روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. داخل این فضا 2 تا پایه یک پایه بلند میبافیم، یه دونه زنجیره و یه پایه بلند دیگه توی همون قسمت. بعد میایم روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم و یه دونه زنجیره میزنیم. ببخشید اینجا روی این پایه بلند برجسته از جلو که یک پایه بلند برجسته از جلو بافتیم داخل این فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 یه دونه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه توی همین قسمت، 1 2. بعد میایم روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. بعد دوباره میایم توی این قسمت یک پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه بلند دیگه توی همین فضا میبافیم. دوباره روی این پایه بلند برجسته از جلو یک پایه بلند برجسته از جلو میبافیم. داخل این فضای تک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند، 1 2. بعد یه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم، 1 2. و روی این پایه بلند برجسته از جلو یه پایه بلند برجسته از جلوی دیگه میبافیم و ببینید همین بافت دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب الان رسیدم آخر رج. توی این قسمت روی این پایه بلند برجسته که یک پایه بلند برجسته بافتم، بعد 2 تا پایه بلند میبافم، یه دونه زنجیره میزنم، وصل میشم به اولین پایه بلند رج که ببینیم مثل این قسمت ها اینجا هم 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلنده و دوباره دیگه تکراره. من الان اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند، داخل این فضا 2 تا پایه بلند میبافم. خب که در مجموع میشه 3 تا پایه بلند داخل این فضا. بعد مثل اینجا، مثل این قسمت من کاری به این قسمت ندارم. میام روی این پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته میبافم، یه دونه زنجیره میزنم. ببینید کاری به این قسمت ندارم. میام روی این پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته هم اینجا میبافم و بعد دوباره داخل این فضا 3 تا پایه مثل اینجا 3 تا پایه بلند میبافم، 2 3 یه دونه زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3.
بعد میام روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. کاری به این قسمت ندارم. ببینید مثل اینجا یه دونه زنجیره میزنم، میام رو پای بلند برجسته بعدی و یک پای بلند برجسته میبافم. اینجا هم دوباره مثل این قسمت 3 تا پای بلند، یه زنجیره، 3 تا پای بلند میبافیم. حالا روی این پای بلند برجسته یک پای بلند برجسته، یه دونه زنجیره، میریم رو پای بلند برجسته بعدی. به این ترتیب ببینید همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب رسیدم آخر رج. اینجا آخرین پای بلند برجسته رو که بافتم، میام توی این فضا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و به عنوان تک زنجیره مثل رج‌های قبل یه دونه نخ دور قلاب داخل سومین زنجیره اول رج. عجب. نخ میگیرم، 3 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنم. دوباره مثل رج‌های قبل هم کاری که این قسمت رو انجام دادیم. الان من اینجا شروع رج 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. داخل این فضا 2 تا پایه بلند میبافم. 1 2 میام روی این پایه برجسته از جلو یک پایه برجسته از جلو، یه زنجیره، پایه بعدی یک پایه برجسته از جلو میبافم و داخل این فضا مثل رج‌های قبل 3 تا پای بلند میبافم. 2 3 یه دونه زنجیره، دوباره توی همین فضا 3 تا پای بلند دیگه میبافم. ببینید بعد میام دوباره روی این پای بلند برجسته از جلو یک پای بلند برجسته از جلو میبافم. یه دونه زنجیره روی پای بلند برجسته از جلوی بعدی هم به همین شکل و داخل این فضا 3 تا پایه بلند. 1 2 3 یه دونه زنجیره، 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 پای بلند برجسته بعدی یک پای بلند برجسته، یه دونه زنجیره و بعدیش هم یک پای بلند برجسته. ببینید به همین ترتیب این کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب رسیدم آخر رج. اینجا هم داخل این فضا 1 2 3 تا پایه بلند میبافم و به عنوان زنجیره نخ دور قلام میرم توی سومی زنجیره اول رج، نخ میگیرم، 3 تا رو با هم یکی میکنم. خب ببینید، خب این رج تمام شد. الان ببینید به چه صورت شد. حالا از اینجا به بعدش دیگه تکراره. از اینجا تا اینجا هر کاری که کردیم و دیگه تکرار میکنیم. الان من اینو که اینجا این رج که به پایان رسید، دوباره مثل اینجا این قسمته باید همین بافت رو اینجا تکرار کنم. ببینید اینجا، ببینید این قسمت الان اینجا باید روی این قسمت یه پای بلند بخوره، بعد اینجا روی این پای برجسته یک پای برجسته میخوره، اینجا 2 تا پای بلند، یه دونه زنجیره، 2 تا پای بلند، یه پای برجسته روی این پای برجسته میخوره. میرسیم به این قسمت. دوباره این قسمت یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند، دوباره روی این پای برجسته یک پای برجسته، توی این فضای خالیش 2 تا پای بلند، یه زنجیره، 2 تا پای بلند، توی این فضای برجسته هم یک پای بلند برجسته میخوره روی این پای بلند برجسته. دوباره میرسیم به این قسمت، یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند. همین کار دقیقاً ببینید از این رج همین کاری که انجام دادیم این قسمت رو ادامه میدیم تا برسیم به اینجا. ببینید از این رج،
ببینید این بافتی که اینجا هست باید اینجا باشه. ببینید چند تا رج تکرار میشه از اینجا. 1 2 3. 3 رج تکرار میشه، دوباره برمیگردیم از اول. 3 رج تکرار میشه، دوباره برمیگردیم از اول. خب همین بافت رو به همین شکلی که گفتم تکرار میکنیم تا قد کلاهمون به دست بیاد. تا اونجایی که میخوایم قد کلاهتون باشه یه 2-3 سانت ازش کم میکنیم که برای جمع کردن کلاه نگهش میداریم، ولی اون چند سانتی که اضافه هست رو ما باید پایه همون ثابت بالا بیاد. همینو دیگه تکرار کنید تا اندازه قد کلاهتون بالا بیاد. منم میبافم، ادامه رو با هم دیگه میبافیم. خب من الان قد کلاه هم دیگه بیشتر از این نمیخوام بالا بیاد و بلندتر بشه. همین بافتی که گفتم تکرار کردم تا قد کلاه من به دست اومده. و آخرین رجی که بافتم این رجی بود که من میام توی این فضایی که ببینید 3 تا پای بلند، یه زنجیر 3 تا پای بلند بود، توی این فضای تک زنجیره یه پای بلند، یه زنجیره، یه پای بلند بافتم. توی این قسمت که ما بین این پای بلندهای برجسته بود، روی پای بلند برجسته یه پای بلند برجسته، داخل این فضای تک زنجیره 2 پای بلند، یه زنجیره 2 پای بلند، روی پایه برجسته هم یک پایه برجسته بافتم و تا این رج ادامه دادم. حالا میخوایم از اینجا به بعد دیگه کلاه جمع کنیم و بالای کلاه بسته بشه. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه برجسته یک پایه برجسته میبافم. بعد داخل این فضا هیچ بافتی انجام نمیدیم، رهاش میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم روی این پایه برجسته، یه پایه برجسته میبافیم. حالا این قسمت طبق معمول این رجایی که میبافتیم باید 3 تا پایه بلند، یه زنجیره، 3 تا پایه بلند ببافیم، ولی اینجا 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2، یه دونه زنجیره و 2 تا پایه بلند، 1 2. بعد دوباره اینجا روی این پایه بلند برجسته یه پایه بلند برجسته میبافیم، یه دونه زنجیره میزنیم، اینو کار بهش نداریم. اینجا دوباره یه پایه بلند برجسته. همین رو دیگه تکرار میکنیم. اینجا الان من باید 2 تا پایه بلند ببافم، 1 2، یه دونه زنجیره، 1 و 2. بعد 2 تا پایه بلند دیگه بافتم. حالا دوباره میام روی این پایه برجسته یه پایه برجسته میبافم، یه دونه زنجیره، روی پایه برجسته بعدی یه پایه برجسته میبافم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج تا آخر بافتم. اینجا ببینید توی این فضا اومدم 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند بافتم و وصل شدم به اولین پایه رج که پایه برجسته از جلو بود. حالا شروع رج دوباره 2 تا زنجیره میزنم، روی این پایه برجسته یه پایه برجسته، یه زنجیره، روی پایه برجسته بعدی یه پایه برجسته میبافم. حالا توی این فضا میایم یه پایه بلند میبافیم، یه زنجیره، یه پایه بلند. بعد دوباره روی این پایه برجسته یه پایه برجسته، یه دونه زنجیره، پایه برجسته بعدی هم یه پایه برجسته. توی این فضا مثل قبلی یه پایه بلند، یه زنجیره. همین رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. روی این پایه برجسته یه پایه برجسته، یه زنجیره، پایه برجسته بعدیش یه پایه برجسته. این قسمت یه دونه پایه بلند، یه دونه زنجیره، یه دونه پایه بلند میبافیم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو تمام کردم. حالا برای بافت رج بعدی دوباره شروع رج 2 تا زنجیره میزنیم، روی این پایه برجسته یک پایه برجسته میبافیم،
یه دونه زنجیره پای برجسته بعدی هم به همین شکل میبافیم. حالا این قسمت ما یه دونه پایه بلند فقط توی این فضای تک زنجیره میبافیم و میریم دوباره روی هر کدوم از پایه برجسته یه پایه برجسته یه زنجیره، یه پایه برجسته. اینجا یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره یه پایه برجسته یه زنجیره، یه پایه برجسته، یه دونه پایه بلند. ببینید همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج پایانی ما شروع رج 2 تا زنجیره میزنیم، روی هر پایه یه پایه بلند برجسته میبافیم. الان ببینید روی این پایه بلند برجسته یه پایه بلند برجسته میبافیم بدون اینکه زنجیره بزنم. پایه بعدی یه پایه بلند برجسته، روی این پایه بلند یه پایه بلند برجسته، پایه برجسته بعدی یه پایه بلند برجسته، بدون زنجیره پایه برجسته بعدی یه پایه بلند برجسته، روی این پایه بلند سادمون یه پایه بلند برجسته و به همین ترتیب دیگه این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. رسیدم به آخر رج. اینجا توی اولین پایه رج یه دونه بست میزنم و این نخو یکم بلند قیچی میکنم برای جمع کردن کلاه. از اینجا درش میارم و با نخ و سوزن این حفره بالای کلاه رو میبندم به این شکل. دونه دونه از هر کدوم از پایه ها سوزن رو رد میکنم، بعد نخ رو میکشم. هم کار دور تا دور انجام میده تا برسیم به این خونه اولمون. خب رسیدم به همون جایی که شروع کردم. بعد این نخ رو محکم میکشم. ببینید کامل بالای کلاه جمع میشه. این نخ رو میبرم پشت کار از وسط و پشت کار چند تا گره میزنم که محکم بشه و دیگه باز نشه به این شکل. حالا ببینید که کلاه ما به چه شکل شد. خب اینم از این آموزشمون. امیدوارم که از طرحش خوشتون اومده باشه. ببافید و لذتشو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.